حالا غیر از این که خود من حقیقتا لایق این مقام نیستم و این رو بنده میدونم، شاید آقایونم میدونید. من خیلی برام روشنه که شورا نمیتونه در مسئله مقام رهبری تصمیم گیر باشه. این که مقایسه میکنن با این سران سه قوه، این سران سه قوه این که بود اون نیست که قانون اساسی بعداً تصویب میشه. اگر معارض با قانون اساسی در اومد خب طبعاً باید اصلاح. ما هم پیشنهاد اون آقای خامنه‌ای. رهبری سوری خواهد، نه رهبری واقعی. خب من نه از لحاظ قانون اساسی و نه از لحاظ شرعی برای بسیاری از آقایون حرفم حجیت حرف رهبر رو نداره. این چه رهبری خواهد؟ نه باید آقای خامنه‌ای دیگه ندونم. خیلی خوب. حالا ما رأی میگیریم دیگه، بحث هم نمی کنیم. آقایانی که با رهبری جناب آقای خامنه‌ای تا رفراندوم، البته این موقت دائمی نیست، تا اون موقع موافق هستند قیام بفرمایید. بشمونید. موقت گفتم 56 نفرم ایستادن.